این ویدیو یک تحقیق و تحلیل علمی است در مورد هزینه‌های تولید برق از انرژی‌های تجدیدپذیر و سایر انرژی‌ها. بنابراین برای اینکه به صورت علمی و تخصصی مقایسه و بررسی داشته باشیم، لازم است که ابتدا منابع اطلاعاتی کافی و جامعی از وضعیت فعلی تولید انواع انرژی‌ها داشته باشیم و سپس مقایسه آماری انجام دهیم. ما برای این کار از هوش مصنوعی کمک گرفته‌ایم تا آدرس منابع را برای ما تعیین کند و سپس به صورت ساختارمند آنها را با مایند مپ ترسیم کند و در آخر نتایج آن را به صورت پادکست تهیه کنیم. تا آخر این ویدیو همراه من باشید تا ببینید وضعیت جهان در سال 2025 چگونه است و نظر خودتان را برای تکمیل بحث به خصوص در مورد کشور ما در کامنت ها بنویسید. همچنین برای این که ادامه بحث را مشاهده نمایید، کانال ما را سابسکرایب کنید و لایک زدن ویدیوها و انتخاب گزینه زنگوله باعث اطلاع رسانی سریع موارد مرتبط به شما می شود. بسیار خوب. با این مقدمه می رویم تا به پادکستی که با هوش مصنوعی تولید کردیم و در آن در مورد هزینه‌های تولید انرژی بحث می شود گوش کنیم. سلام به شما. همه جا حرف از قیمت انرژیه، ولی خب انگار هر کسی یه عدد متفاوتی داره تو ذهنش. واقعا هزینه تولید برق چقدر در میاد؟ امروز می‌خوایم با هم این معما رو یکم باز کنیم. منابعمون هم گزارش‌های مفصلی هستن از سازمان اطلاعات انرژی آمریکا EIA با همکاری سارجنت اند لاندی و همینطور انجمن جهانی هسته‌ای WNA و مؤسسه فرانهوفر آلمان. میخوایم ببینیم پشت این اعداد و ارقام چه خبره و چه چیزایی واقعا روی هزینه برقی که شما مصرف میکنید اثر میذاره. دقیقاً. هدف این کاوش عمیق هم همینه که شما وقتی میشنوید فلان انرژی ارزونه یا گرونه یه تاثیر کاملتری داشته باشید. بفرمید چه چیزهایی حساب شده، چه چیزهایی شاید نشده. خب عالیه، از کجا شروع کنیم؟ خیلی‌ها مخصوصاً توی گزارش‌های فرانهوفر و WNA از یه معیاری به اسم هزینه همسد شده برق یا LCOE حرف میزنن. این LCOE چیه دقیقاً؟ LCOE ببینید مثل یه جور میانگین گرفتنه. کل هزینه‌های یه نیروگاه از ساختش گرفته تا هزینه‌های بهره برداری، سوخت، حتی از کار انداختنش آخر عمرش، همه رو جمع میکنه تقسیم بر کل برقی که تو اون سالها تولید میکنه. آها، پس یه هزینه متوسط در طول عمر نیروگاهه. همینه. گزارش فرانهوفر مثلا نشون میده که آلمان الان برای نیروگاه‌های جدید اگه بخواد بسازه، انرژی خورشیدی یعنی فوتوولتائیک و بادی خشکی LCOE شون خیلی پایینه. یعنی روی کاغذ ارزون‌ترین گزینه‌ها هستن. روی کاغذ ارزونن. ولی خب همیشه همه چیز روی کاغذ نیست دیگه، درسته؟ چه چیزای دیگه این هزینه نهایی رو تعیین میکنه؟ گزارش EIA این هزینه‌ها رو چطوری دسته‌بندی میکنه؟ درسته. EIA و سارجنت اند لاندی میان هزینه‌ها رو عمدتاً دو بخش میکنن. یکی هزینه‌های سرمایه‌ای اولیه، یعنی پولی که همون اول برای ساخت لازمه. دوم هم هزینه‌های بهره برداری و نگهداری یا O&M. O&M. بله، O&M که خودش باز دو جور داره، ثابت و متغیر. مثلا هزینه سوخت، چه گاز باشه چه زغال سنگ، یا مثلا آمونیاکی که برای کنترل آلایندگی لازمه، اینا میشن هزینه‌های متغیر O&M. فهمیدم. خب کدوم بخش هزینه معمولاً چالش برانگیزتره؟ به نظر میاد اون هزینه اولیه، همون سرمایه‌ای، خیلی سنگین باشه برای بعضی فناوری‌ها، نه؟ دقیقاً. هزینه‌های سرمایه‌ای میتونه وحشتناک باشه، مخصوصاً برای نیروگاه‌های هسته‌ای بزرگ. گزارش WNA اینجا روی یه نکته خیلی مهم انگشت میذاره. هزینه تأمین مالی. یعنی هزینه پول، همون WACC. WACC؟ بله، هزینه وزنی میانگین سرمایه. این WACC انقدر مهمه که میتونه LCOE رو تقریباً 2 برابر کنه. فکر کنید یه پروژه خصوصی با WACC 9% کجا، یه پروژه با حمایت دولتی و WACC 4% کجا. 2 برابر فقط به خاطر بهره وام و این چیزا؟ عجیبه، واقعا چقدر میتونه اثر بذاره. بحث زمان ساخت چطور؟ اونم همینقدر مهمه؟ اوه بله. WNA میگه طولانی شدن زمان ساخت یه فاجعه است برای هزینه.
مقایسه‌ای که بین نیروگاه EPR فرانسه تو فالومانویل که خیلی طول کشید با نیروگاه مشابهش تو تایشن چین که سریعتر رفت جلو انجام داده، قشنگ اینو نشون میده. پس تجربه مهمه انگار. دقیقاً. برای همین WNA به تجربه ساخت سریالی مثل کاری که امارات تو نیروگاه براتیه کرد اشاره میکنه. وقتی یه طرح رو چند بار تکرار میکنی، هزینه میاد پایین. این بحث تجربه و ساخت آدمو یاد فناوری‌های جدید مثل راکتورهای کوچیک مدولار یا SMR ها میندازه. WNA در مورد اونها چی گفته؟ پتانسیل دارن هزینه رو کم کنن؟ WNA میگه خب این SMR ها چون قراره تو کارخونه مثل ماشین تولید انبوه بشن و سریعتر نصب بشن، پتانسیل کاهش هزینه رو دارن. اما یه علامت سوال بزرگ هست. آیا اون صرفه جویی که از تولید انبوه میاد میتونه جای خالی صرف به مقیاس نیروگاه بزرگ رو پر کنه؟ این هنوز باید تو عمل دیده بشه. جالبه. پس چالش‌های نیروگاه‌های بزرگ مشخصه. حالا بریم سراغ تجدیدپذیرها. خیلی‌ها میگن آینده انرژی‌ان. هزینه‌شون هم خیلی اومده پایین. گزارش فرانهافر هم همینو میگه انگار. بله، LCA تجدیدپذیرها به خصوص خورشیدی و بادی خیلی کم شده و فرانهافر هم اینو تایید میکنه. اما یه نکته خیلی حیاتی رو پیش میکشه. هزینه‌های سیستمی. هزینه‌های سیستمی یعنی چی؟ یعنی چون باد همیشه نمیوزه و خورشید همیشه نیست، شبکه برق نیاز به پشتیبانی داره. یا باید نیروگاه‌های دیگه‌ای آماده باشن یا سیستم‌های ذخیره‌سازی گرون قیمت باتری داشته باشیم. این هزینه‌های اضافی برای پایدار نگه داشتن شبکه اغلب توی اون عدد LCOE که برای خود پنل خورشیدی یا توربین بادی حساب می‌کنن مستقیم دیده نمیشه. آها، پس یه هزینه پنهان داره انگار. یه جورایی به بحث یارانه هم اشاره داره. مثلا تعرضه تضمینی خرید برق پاک که دولت قیمت بالایی رو تضمین میکنه، این میتونه قیمت بازار رو خراب کنه و حتی نیروگاه‌های دیگه‌ای مثل هسته‌ای که هزینه جاری کمی دارن و میتونن ارزون برق بدن، از نظر اقتصادی به مشکل بخورن. پس باید حواسمون به هزینه‌های شبکه و اثر سیاست‌های حمایتی هم باشه. عوامل بیرونی دیگه چی؟ مثلا موقعیت جغرافیایی یا سیاست‌های کلی دولت‌ها؟ حتماً. گزارش EIA میگه موقعیت جغرافیایی خیلی مهمه. مثلا توی منطقه خشک شاید مجبور شی از سیستم خنک کننده هوایی استفاده کنی که گرونتره از آبی. یا تو مناطق سردسیر تجهیزات اضافی برای جلوگیری از یخزادگی لازمه. بحث مقاومت در برابر زلزله هم هست. و سیاست‌های دولتی. بله، اونم خیلی مهمه. EIA به قانون کاهش تورم آمریکا IRA اشاره میکنه. این قانون با دادن اعتبارات مالیاتی خیلی بزرگ هم برای تجدیدپذیرها هم برای هسته‌ای میتونه کل محاسبات اقتصادی یه پروژه رو عوض کنه. و یه ریسک دیگه هم بود که EIA گفته بود، زنجیره‌های تامین. آفرین، اینم یه نکته کلیدی دیگه است. EIA نشون میده که تولید قطعات اصلی مثل ویفر و سلول خورشیدی یا مواد باتری‌های لیتیومیون به شدت دست چین و چند تا کشور دیگه تو آسیای جنوب شرقیه. خب این یعنی چی؟ یعنی وابستگی زیاده. هر اتفاقی چه سیاسی چه لوجستیکی تو اون کشورها بیفته میتونه هزینه این فناوری‌ها رو برای بقیه دنیا سریع بالا پایین کنه. یه ریسک دیگه. پس واقعا جواب سوال ارزون ترین برق کدومه خیلی سرراست نیست. بستگی داره از چه زاویه‌ای نگاه کنیم. هزینه اولیه، هزینه کل عمر، با حساب هزینه پشتیبانی شبکه، با در نظر گرفتن ریسک تأمین قطعات یا با نگاه به اینکه دولت چقدر کمک میکنه. دقیقاً. و یه نکته نهایی هم هست که WHA مطرح کرده و به نظرم جای فکر داره. انرژی هسته‌ای معمولاً هزینه مدیریت خیلی بلند مدت پسامدش و از کار انداختن نهایی نیروگاه رو توی همون قیمت برقش حساب میکنه. یعنی این هزینه‌ها رو به اصطلاح درونی کرده. خب حالا سوال اینه، آیا تمام هزینه‌های جانبی و بلند مدت بقیه منابع انرژی، مثلا اثرات زیست محیطی بلند مدت یا مثلا هزینه‌های بهداشتی آلودگی هوا از سوخت‌های فسیلی به همین شفافیت توی قیمتی که ما الان براشون میپردازیم درونی شده و لحاظ میشه؟ این یه سوال مهمه وقتی میخوایم تأثیر کلی هر منبع انرژی رو روی جامعه بسنجیم.
نکته بسیار مهمیه. ممنون از این توضیحات جامع. فکر میکنم حالا تصویر خیلی روشن‌تری از پیچیدگی‌های هزینه واقعی برق داریم. بسیار خوب دوستان. در این پادکست به طور کلی انواع شاخص‌های قیمتی را و که روی تولید انرژی تأثیر می‌گذارد را دریافتید. اگر می‌خواهید ویدیوهای کاملتر و بهتری را از ما دریافت کنید، نظرات خود را لطفاً در پایین همین ویدیو در کامنت ها بنویسید. دوستان، برای حمایت از ما لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و لایک ویدیو را بزنید و زنگوله را هم روشن کنید تا ویدیوهای جامع‌تر و کاملتر را در آینده ملاحظه فرمایید. با تشکر از حمایت شما.